سلام. توی این جلسه میخوایم راجع به بیل با هم صحبت بکنیم. برای اینکه بخوایم بیل رو صادر بکنیم کافی است روی نیو کلیک کنیم و روی بیل بزنیم. قبل از اینکه وارد بیل بخوایم بشیم و یک نمونه رو برای شما بزنیم نیاز هستش که با مفهوم اون آشنا بشیم. ببینید بیل همونجوری که میبینید زیر مجموعه ساپلایر است و زمانی هستش که ما هزینه ای بخوایم انجام بدیم. اکسپنس و چک رو که خدمتتون توضیح دادیم و گفتیم که اکسپنس و چک زمانی هستش که شما همون موقع بخواید پرداخت بکنید. حالا این پرداخت رو یا میرید با کردیت کارت، دبیت کارت یا ای ترانسفر اینا انجام میدید، اکسپنس یا چک. حالا چک رو میرید و پیمنت دیت داشت، تاریخ پیمنت دیت هر تاریخی بود اتوماتیک میومد از حساب بانکی ما کسر میکرد. خب توی حالت بعدی بیل هستش. بیل چه زمانی؟ از زمانی هستش که ما همون موقع پرداخت نمی کنیم و توی حالت اکسپنس و چک بانک ما کسر میشد و بانک ما درگیر میشد. تو حالت بیل اکانت پیبل هستش، یعنی یه قسمت بدهکارمون اکسپنس خواهد شد، اون هزینه که انجام میدیم، و کردیت ما اکانت پیبله و یک بدهکاری از سمت ما ایجاد میکنه و میاد توی اکانت پیبل، توی ترازنامه هم تو قسمت بدهی ها نمایش داده میشه تا زمانی که حالا این بیل رو پرداخت میکنه. خب روی بیل کلیک میکنه و این هم زمانی اتفاق میفته امکان داره شما برای سری از پرداخت هزینه‌هاتون تا هم موقع پرداخت نکنید. مثلا خیلی از میتونم بگم همه آفیس ها خب هایدرو دارن، برق استفاده میکنن، شما باید هزینه‌شو پرداخت بکنید به حالا اون شرکت هایی که هستن، شرکت های دولتی هستن، باید پرداخت بکنید شما هزینه‌ش رو. توی بی سی بهش میگم بی سی هایدرو. توی مثلا استانهای دیگه به اسمای دیگه امکان داره وجود داشته باشه، ولی تمام آفیس ها، تمام شرکت های بی سی هایدرو دارن متوجه به حجم برق مصرفی که دارن. و همون موقع که میفرسته اول از همه BCI رو برای ما صورت حسابی میفرسته. خب وقتی که میفرسته ما امکان داره همون موقع پرداخت نکنیم رو و بیایم بیل براش بزنیم و مثلا یک هفته یا 2 هفته یا 3 هفته بعد حالا اون رو پرداخت کنیم. به خاطر همین این باید بیاد توی اکانت پیبل ما بشینه و بدونیم که ما بدهی داریم به یک ساپلایر. وقتی گزارش میگیریم بدونیم توی اکانت پیبل هست و باید این پرداخت بشه. اگر همون لحظه پرداخت بکنیم خب اکسپنس میزنیم خیلی راحت، ولی اگر پرداخت انجام نشه، چه بابت BCI رو چه بابت هزینه های دیگه که انجام شده، هفته بعد 2 هفته دیگه قرار پرداخت بشه، اونجا هستش که ما باید بیل بزنیم. خب برای بیل همونجور که میبینید فرما مشابه هم دیگه هستن، مثل اکسپنس، مثل بقیه فرما هستش. اینجا باید ساپلایر رو انتخاب کنید. من یک نمونه رو اینجا این صورت حسابی که برای ما ارسال شده سمت BCI رو هم بهتون نشون بدم. اینجا ببینید BCI رو برای ما فرستاده، بیل دیتیلش هستش. پریویس بیل که کار نداریم بهش، ولی بقیه آیتم هایی هستش که حالا اومده کیلووات رو حساب کرده، گفته که حالا بیسیک چقدره، چقدر استفاده شده، یک سری حالا کاهنده هایی هم اینجا وجود داره. در انتها گفته 38 دلار 64 سنت مبلغ شما میشه که 5% هم بهش جی اس تی تعلق میگیره. 1 دلار 93 سنت و 40 دلار و 57 سنت باید پرداخت بشه. خب ما این صورت حساب چطور باید؟ یک صورت حساب واقعیه، یک صورت حسابی که شما وقتی توی یه شرکتی کار بکنید براتون یک مثلا بی سی رو میاد 100%، یا حالا میگم استان دیگه که باشه، یا از فورتیس بی سی میاد، برای گاز هستش که استفاده میشه، مثلا امکان داره گاز کشی شده باشه اون آفیس یا جایی از گاز استفاده کنه، باید پرداخت بشه. و حالا یه سری مواردی که اینها چون همون موقع معمولا پرداخت نمیشه، ما نیاز هستش که بیل بزنیم توی اکانت پیبل ما بیاد. خدمتتون دوباره عرض میکنم خیلی حواستون باشه اگر پرداختی از بانک انجام نمیشه و ما موظف هستیم، تعهد داریم که اون رو پرداخت کنیم، ما باید بیل بزنیم که بدونیم اکانت پیبل ما هست و فراموش نکنیم. یه موقع اینو نذاریم به کناری بگیم خب حالا نیازی نیست، بعدا مثلا نه اکسپنس بزنیم نه بیل و این امکان داره فراموش بشه و تو بیل بعدی دوباره میاد و بعضی وقتا امکان داره حتی هزینه اینترست اینا بخوره. و مهمتر از همه این که خب شما به عنوان یک حسابدار موظف هستید به عنوان یک بوکیپر همه چی رو درست و صحیح ثبت بکنید و مثلا وقتی که 1 ماه 2 ماه رو از دست بدید بعد مدیرتون کارفرما ازتون سوال بکنه، خب نمیتونید بگید که من فراموش کردم. به خاطر همین اینها رو بهتر هستش که حتما و حتما توی کویک بوک ثبت بکنید تا بتونید بعدش رصد بکنید. خب یک نمونه هستش من حالا میذارم کنار.
خب اول از همه بی سی هایدرو هستش اسمش. ما کلیک میکنیم میبینیم خب بی سی هایدرو نداریم، رو اد نیو میزنیم، میایم باز که میشه اینجا ما اینجا میذاریم بی سی هایدرو و اطلاعات دیگه اگه داره باید وارد بشه. من برای اینکه سرعت بیشتری داشته باشیم تو کار و نخوایم اطلاعات وارد بکنیم، چون قبلا اینا رو توضیح دادم، وارد نمی‌کنم. شما اطلاعاتی که دارید دقیق هر آنچه که دارید اینجا وارد بکنید برای بار اول. من سیو رو میزنم. تم رو مشخص میکنیم که کی باید پرداخت بشه. اگه دوان رسید باز خب باید دوان رسید بزنیم. این ترم که مشخص بشه تاثیر داره. تو اکانت تیبل گزارش ایجین سامری که میخوایم بگیریم بر مبنای این میاد. وقتی سررسید گذشته باشه اونجا بهتون حالا نشون میده که این سررسیدش گذشته. اگه دوان رسید بزنیم یعنی همون تاریخ باید پرداخت بشه. اگه نت 15 بزنیم یعنی 15 تا 15 روز وقت داریم که پرداخت بکنیم. باید ببینید که آیا اونجا برای شما توی اون صورت حسابه همچین موردی رو در نظر گرفته یا خیر. مبلغ رو گفته $40 و 57 سنت و بیسیک شارژ هستش و بیس آن فقط گفته از تاریخ تا این تاریخ هستش و چیزی رو براتون در نظر نگرفته که مثلا تا این تاریخ شما میتونید پرداخت کنید. پس ما این رو میذاریم دوان رسید باشه و حالا این صورت حسابی هستش که برای فوریه و مارچ هستش. ما تاریخ رو میتونیم همون تاریخ قرار بدیم، هیچ ایرادی نداره. حتما نیاز نیست تاریخ مثلا جون و بعد قرار بدیم. حالا این صورت حسابی شاید دیر رسید تحت دست ما، حالا اختلاف 3-4 ماه نیست، ولی مثلا امکان داره صورت حسابی بیاد برای ما ارسال کرده مثلا CRA یا جای دیگه و بعد از 2 هفته یا 3 هفته یا 1 ماه بعد دستمون رسیده. به خاطر همین ما حالا اینجا بیل دیت رو میزنیم و میذاریم همون آخر مارچ که اینجا لحاظ کرده، میذاریم 31 مارچ. بیل نامبر رو اگر شماره ای داشته باشه میزنیم. این حالا چند تا صفحه بود، صفحات اولش حالا اطلاعات هویتی بود که من نشون ندادم. تو اونجا اون شماره نامبره هستش، ولی هر جا که دیدید شماره ای برای شماست حتما اون شماره قرار بدید که بعداً وقتی که مثلا این صورت حساب رو پیدا کردید می‌خواید پرداخت شده نشده، شاید مثلا هنوز نمیدونید، خیلی راحت این بیل نامبری که زدید رو چک بکنید، همون رو براتون میاره اگر ثبت شده باشه. بخاطر همین بیل نامبر و اطلاعات رو سعی کنید کامل بزنید و سعی کنید وقتی که صادر کردید، بیل رو صادر کردید، اکسپنس زدید و چیزی، مهری شرکت ها دارن اکثرا، اگر ندارن حتما تایید کنید مثلا پستد، یعنی پست شده، یعنی جورنال توی کویک بوک شما پست کردید، به اون مهر رو بزنید و یا حالا با خودکار یا امضایی بزنید، یه امضایی بزنید که بدونید اون صورت حساب ها ارسال شده توی کویک بوکس، که وقتی که اون برگه ها رو پیدا میکنید که میخواد ببینید، بعد میبینید اگر امضاتون نمیبینید مثلا فلان تاریخ یا مهری هستش بعضی دارن پستت پایینش خالی، میتونید اون تاریخ رو بزنید که بدونن که تو چه تاریخ. شما امکان داره همونجوری که اینجا میبینید مارچ باشه این صورت حسابه ولی دست شما توی اپریل رسیده باشه. خب تاریخی که پست شده کی هستش؟ اپریله، ولی مارچ خورده، اونجا میزنید اپریل که بدونید این مثلا دیر رسیده دستتون یا حالا به هر دلیلی دیر وارد شده توی سیستم ولی مارچ هستش. ما اینجا بیل نامبر رو مشخص میکنیم و میایم اینجا کتگوری رو مشخص میکنیم. پی سی هایدرو خب هزینه های یوتیلیتی به پیش میگن، اینجا به عنوان یوتیلیتی استفاده میشه، معمولا یوتیلیتی میگن. ببینیم اینجا یوتیلیتی داریم، بله هست، اکسپنسشون میزنیم. بعد اینجا توی دیسکریپشن مثلا میگیم که اینجا برای فوریه 3 میذاریم فوریه 2024 to March 31st 2024 و مبلغ هم اینجا می نویسیم. مبلغ بعد از جی اس تی، نگاه کنید این صورت حساب رو من رو بیارم، قبل از جی اس تی $38.64 سنت بود، بعد از جی اس تی $40 و 57 سنت، $1.93 سنت بابت جی اس تی هستش فقط. ببینید پی اس تی هم نداره اصلا. بعضی از خدمات یا حالا کالایی که می‌خریم با پی اس تی ندارن، یا ندارن ما پی اس تی رو نمیزنیم بابتش. خب
اینجا میان ببینید اینجا اماونت ریت رو خدمتتون قبلا گفتم اکسکلوسیو داری و اینکلوسیو. اینجا حالا خورده بیشتر توضیح میدم خدمتتون. ما زمانی که این مبلغ رو بزنیم، ببینید این مبلغ قبل از جی اس تی بوده، این جی اس تی اضافه شده و شده 40 دلار و 57 سنت. اگر این مبلغ رو بزنیم، مبلغ نهایی 1 دلار و 93 سنت تو دلشه، پس میزنیم اینکلوسیو. الان نگاه کنید من این کار رو میکنم، میزنم اینکلوسیو. مبلغ چقدره؟ 40 دلار و 57 سنت. استیل تکسش هست 5%. 1 دلار و 93 سنت خودش اینجا اتوماتیک حساب کرد، 1 دلار و 93 سنت. حالا من اینو کوچیک میکنم میذارم اینجا باشه. خب ببینید اینجا 1 دلار و 93 سنت از 40 دلار که زدیم اینکلوسیو. خب حالا ما یه حالت دیگه هست میتونیم بزنیم اکسکلوسیو. حالا اینجا میخوام توضیح بدم که ببینید با هم دیگه چه فرقی دارن. اینجا وقتی که ما میخوایم اکسکلوسیو بزنیم، حالا میایم اینجا رو پاک میکنیم. خب حالا میارم، نگران نباشید. حالا میذارم اکسکلوسیو و اجازه بدید بیارم. خب حالا اینجا زدم اکسکلوسیو. این رو به خاطر چون کلیک کنم این دوباره میره پایین. حالا میخوام چه مبلغی رو بزنم، چون اکسکلوسیو هست میخوام 38 دلار 64 سنت رو بزنم. ببین اکسکلوسیو وقتی شما بزنید میخواید بگید این 5% تو دلشه، یعنی 40 دلار و 57 سنت با 5% شده. اکسکلوسیو از اکسکلود میاد دیگه، یعنی مستثنا شدن، خارج شدن. اکسکلوسیو یعنی تکس خارج، یعنی میخواد اد بشه. اونجا هستش که ما وقتی اکسکلوسیو بزنیم باید این مبلغ رو بزنیم و این 5% میاد به این اضافه میشه در مبلغ نهایی بازینه. تو مبلغ نهایی هیچ فرقی نداره، تو حسابداری هیچ فرقی نداره، همه چیش یکیه. فقط میخوام فرق اکسکلوسیو و اینکلوسیو رو اینجا بدونید. اینکلوسیو یعنی داخل اون مبلغ نهایی تکسه هستش، جی اس تی هستش، ولی اکسکلوسیو یعنی که ما مبلغ رو داریم و اون 5% رو بهش اضافه میکنیم. خب اینجا جی اس تی مون 5%، اینجا مبلغ 38 دلار و 64 سنت. 38 دلار و 64 سنت میزنیم و همینجور که شما میبینید 38 دلار، 1 دلار 40 دلار و 57 سنت همون مبلغی که بود میاد برای ما میشینه و این رو نشون میاد، این مبلغ رو به ما نشون میده. و خب الان بیل رو ما اینجا ثبت کردیم. حالا باز ممو اگر نیاز اطلاعاتی و یا حتی اون صورت حساب رو که براتون ارسال شده میتونید اینجا اتچ بکنید و ما اینجا سیو رو میزنیم. تاریخ رو هم خب درست کردیم و سیو میزنیم. سیو میشه. حالا میخوایم سند حسابداریش رو ببینیم به چه شکله. اینجا میایم ترانزکشن جورنال رو میزنیم و همینجور که میبینید اینجا اکانت پیبل کل مبلغ 40 دلار 57 سنت. یوتیلیتی که نیمش هم از پی سی هایدرو خورده 38 دلار 64 سنت. جی اس تی پیبل هم 1 دلار و 93 سنت. توی مواردی که هزینه داریم میکنیم، یا حالا بیله یا اکسپنس یا چکه یا هر آنچه که مربوط به ساپلایر ما پولی رو داریم پرداخت میکنیم، این نکته رو در نظر بگیرید. جی اس تی میاد دبیت میشه و این به این معنی هستش که جی اس تی پیبله، یه حسابیه که عنوانش پیبله، یعنی ماهیتاً باید استانکار باشه، ولی اینجا دبیت میشه. یعنی چی؟ یعنی بابت این ما داریم پرداخت میکنیم جی اس تی رو پایان 3 ماه یا حالا پایان مثلا 6 ماه، بستگی داره به اون تایمی که ما داریم جی اس تی رو فایل میکنیم. اگر جی اس تی پیبل بدهکار باشه یعنی دولت کانادا CRA باید پول رو به ما پرداخت. ولی اگر کردیت باشه، موقعی که حالا ما رونیو میزنیم، اینوایس میزنیم، سیل رسیت میزنیم، این جی اس تی پیبل، جی اس تی اچ اس پیبل میاد کردیت میشه. و اختلاف این دوتا که دبیت و کردیت مبلغی که مثلا پایان 3 ماه یا 6 ماه، 1 سال یا ماه، پایان هر ماه میتونیم بگیم که چقدر ما به CRA بدهکار هستیم یا CRA به ما بدهکار هستش.